وقت بخیر، امیدوارم که حالتون خوب باشه. گفتم امروز یکی از دستگاه‌ها رو با هم آنباکس کنیم. احتمالاً راجع به پیشگیری و درمان انواع بیماری با افزایش pH و حالت قلیه بدن شنیدید. همونطور که میدونیم بیش از 70% بدن ما رو آب تشکیل میده. این دستگاه با دادن خواصی مثل شستری کردن مولکول‌های آب، اکسیژن دار کردن، مغناطیسی کردن، افزایش خاصیت آنتی اکسیدانی و افزایش pH در نهایت باعث قلیه شدن آب میشه. فقط کافیه که به میزان کافی از آب بنوشید. دستگاه دارای 18 ماه گارانتی تعویض بدون قید و شرط است. یک بروشور برای شما ارسال میشه همراه با دستگاه که نحوه استفاده و میزان مصرف آب رو توضیح داده و همینطور یک مگنت زمانبندی مصرف آب. طریق استفاده از دستگاه به این صورت هست که دستگاه باید به طور 24 ساعته روشن باشه. آبی که می‌نوشیم باید همدمای محیط باشه. یک پارچ در مرکز دستگاه و 3 پارچ در اطراف دستگاه قرار میگیره که بعد از 2 ساعت پارچ مرکز برای شو و پارچ‌های اطراف برای چای، قهوه و پخت و پز قابل استفاده هست و میتونیم بعد از اتمام پارچ مرکزی پارچ‌های اطراف رو جایگزین کنیم. همینطور که میبینید هیچ ماده‌ای به آب اضافه نمیشه، هیچ فیلتری درون آب قرار نمیگیره، آب هیچ تماسی با دستگاه نداره و هیچ نیازی به تعویض فیلتر و مراقبت هم نیست. امیدوارم که حالتون خوب باشه و تنتون سلامت.